به نام خدا و با سلام خدمت شما عزیزان. با ضبط جلسه سوم دوره تریگر پرایس اکشن در خدمتون هستیم. در این جلسه قصد داریم تا نگاهی داشته باشیم به درجه اهمیت و اعتبار سطوحی که روش پیدا کردن اونو در جلسات قبلی خدمت شما عرض کردیم. یه نکته که دوستان نمیدونم حالا تعداد خیلی کمی از 1400 خورده نفر که تشریف دارن ذکر کردن در خصوص دانلود هستش. به هر حال فکر میکنم مشکل از سیستم خودتون باشه. ما این دوره ها رو هم در آپارات که لینکش توی گروه و کانال هستش داریم آپلود میکنیم و هم در آرشیو کانال تلگرام. به هر حال یکی از این دوتا رو باید زحمت بکشید و ازش استفاده کنید. البته دوست خوبمون تو فراچارت هم قول دادن که بعد از اینکه تعداد قابل توجهی از جلسات ضبط شد و قابل ارائه بود، دوره رو جرئت ندارم بگم کورس و ممکنه بگم کورس، اون وقت باز مجددا معلم زبانمون بیاد داد و بیداد کنه سرمون. به هر حال سر پیری و معرکه گیری همونجوری که قبلا هم گفتم، به خاطر اینکه 4 تا کلمه یاد بگیریم و بنویسیم دوباره رفتیم نشستیم و داریم زبان یاد میگیریم. خب دوره میگیم راحت تره، فارسی هم پاس میداریم، نمیدونم شاید عربی هم باشه. به هر حال زیاد حاشیه صحبت نکنیم. نمیدونم به هر حال این دیگه مشکلی هستش که حالا انشالله اگه دوستایی هم که نمیتونن دانلود کنن بعدن از سایت فراچارت بتونن موضوع رو پیگیری کنن. برگردیم به چارتمون. خب ما تا جلسه قبلی به اینجا رسیدیم که یک حرکت داریم، یک روند حرکتی داریم. اون چیزی که تمرکز ما روی تشخیص بود روی کندل ها بود. ما نه اینکه روند رو به صورت در قله ها نگاه نمی کنیم، یک اعتقادی داریم اصل تکنیکال از ژاپن به غرب رفته و ژاپنی هم همونطوری که خودتون میدونید تمرکزشون روی کندل ها بوده. وقتی ما اصل رو داریم، چرا البته اصلتر از این کندل ها خود قیمت هستش که حالا انشالله یواش یواش سعی میکنیم میخوایم به اون ذهنیت برسیم، اما تمرکزمون بیشتر روی کندل ها، روی حرکت کندل ها هستش. ولی خب همونجوری که مثلا اینجا الان شما یک لو دارید، یک های دارید، یک لو در واقع لو بالاتر از روی قبلی دارید، میتونید یک خط روند ترسیم کنید. همین حالت در کندل هم وجود داره دیگه. به هر حال اینجا یک لو هستش و این هم لوی بالاتر از لو بعدی، این هم های بالاتر از، و این خودش یک روند. همونجوری که شما از 2 تا دره و قله دارید استفاده میکنید، اینجا هم از 2 تا های لو دارید برای تشخیص روند استفاده میکنید. در این سیستم کلاسیک شما زمانی که قیمت گفتیم برمیگرده و برخورد اول بعد از ترسیم خط یا برخورد سوم هستش، اینجا تازه شما روندتون داره تایید میشه. یک روند تایید شده دارید. خب اینجا هم شما وقتی 3 تا کندل پشت سر هم دارید یعنی یک روند تایید شده دارید. حالا برای کندل ها شرط گذاشتیم که نیم هر کندلی رو جزء کندل محسوب نکنیم، دنبال کندل های استاندارد هستیم. شرایطش رو قبلا توضیح دادیم و با تمام اون تفاصیل ببینید هر زمانی که شما تعدادی کندل در یک راستا دارید، خب داره بازار حرکت میکنه. چه کار به کارش دارید؟ اگه ترید کردید در لو که باش همراهی دارید میکنید و اگر این کارو نکردید دیگه باید از نظر ما صبر کنید، تحمل کنید تا بازار به یک نقطه مهمی برسه. زمانی میایم و این داستان پیوت رو
تشکیل پیوت و قله و دره رو در حالت لایو بررسی میکنیم که کندل نزولی شکل بگیره. اگه کندل نزولی شکل نگرفته که ما هنوز نمیتونیم چیزی رو بررسی کنیم. زمانی که کندل نزولی شکل گرفت، مثلا مثل ببین اینجا هیچ اتفاقی نیفتاده، اینجا یک کندل نزولی که اومده تعدادی رو پوشش داده و الان لویی که داریم این یک لوی مینوریه از اینجا، این حرکتمونه که انجام شده. خب توی این تایم فریم یک پیوته، باید اونقدر این تایم فریم رو بالا بریم. الان رفتیم 4 ساعته، ببینیم آیا هنوز شرایط پیوت بودن لحاظ شده یا نه. بله، این پیوت که اینجا شکل گرفته برای تایم 4 ساعته هستش. میریم یک تایم بالاتر ببینیم آیا ما اینجا پیوتی داریم. ببینید هیچ پیوتی اینجا تشکیل نشده. پس پیوتی که اونجا داشتیم برای تایم فریم 4 ساعت هستش. این موضوع خیلی خیلی اهمیت داره که ما بدونیم روی سطحی که داریم فکر میکنیم و داریم صحبت میکنیم و میخوایم ترید کنیم برای کدوم تایم فریم هستش. ببینید الان توی تایم بالا که رفتیم، این خط خطوط رو توی کانال گذاشتم برای جواب دادن به یکی از سوالای دوستان. یک موضوع دیگه هم اهمیت پیدا میکنه که قیمت وقتی اینجا رسیده و داره این پیوت رو تشکیل میده، آیا سابقه قبلی داره یا نه. اون سابقه قبلی هم برای ما اهمیت داره که ما بتونیم تصمیم گیری کنیم. امروز میخوایم یه مقدار راجع به مسائلی که در واقع توی حول و حوش همین مبحث هستش صحبت کنیم. خب وقتی تشخیص دادیم یک سطحمون، یک لولمون، یک خطمون برای کدوم تایم فریم هستش، اون موقع هستش که باید بتونیم بیایم تصمیم گیری کنیم. ببینید من تایم فریم عوض کردم. یکی از دوستان ظاهرا توی دیدن تصاویر میگفتن زونش خیلی کمه و مشکل داشتن. سعی میکنم هر جایی که تازه الان یادم افتاد راجع به کندل ها داریم صحبت میکنیم یه مقدار زون چارت رو بالاتر ببریم. شرمنده، من یه استوب بزنم. خب دوستان ببخشید تمرکزم کلن به هم ریخت. این تلفن ها این روزا واجب جواب دادنش و نمیتونم کاری انجام بدم چون شدیداً درگیری سری کارها هستم. خب برگردیم به داستان پیوت. ببینید اگه یادم باشه توی این فاصله داشتیم اینو میگفتیم که زمانی که یک پیوتی رو تشخیص میدیم باید حتما و حتما بدونیم برای کدوم تایم فریمه، چون در آینده خیلی از شما دوستان میدونید که میگن که خب این در واقع سطح شکسته شد، از اینجا نمیدونم برگشت. این هر چقدر تایم فریم بالاتر درجه اعتبار مثلا نمیدونم سطوح بالاتر، این که هر چقدر تایم فریم بالاتر و درجه اعتبار سطوح بالاتر، خب این خطی که الان به فرض مثال من اینجا گذاشتم، این خط برای کدوم تایم فریمه؟ نمیدونم، شاید حالا اطلاعات من کم باشه، من تا الان جایی ندیدم که بخوام بیان بگن که این خط به این دلیل و به این دلیل و با این شرایط مربوط به تایم فریم X. بنابراین ما برای خودمون کاری به کار سبک و سیاقای دیگه نداریم، برای خودمون یک معیاری گذاشتیم، این که دره و قله هایی که در بازار میبینیم و بتونیم مشخص کنیم که برای کدوم تایم فریمه. به فرض مثال ببینید این که دیگه کاملا توی گذشته چارت وضوح داره، ما در قله ها رو به راحتی میبینیم. این حرکتی که از اینجا از این لو شروع شده تا این های، یا حتی اینجا ببینید این سطح که یک پیوت هستش، بیام همینجا حرکت نزولی اولی که داریم این کندل. بذار ببخشید من اینو زونشو بزرگتر کنم برای دوستایی که حالا میخوان کندل ها رو ببینن. ببین یک کندل نزولی در این حرکت صعودی که اینجا داریم، اما پیوتی تشکیل نشده، بازار ادامه پیدا میکنه، میاد کندل نزولی بعدی، پیوتی تشکیل نشده و این کندل یعنی کندل سوم نزولی که اینجا
کلوز کرده پیوت داریم. من دیگه عدد ارقام رو نگاه نمی کنم چون به هر حال کاملا مشخص هستش. میزانی که برگشته نزدیک به 150 خوردی اومده و اینم 140 تاست. این یک پیوت هستش. این پیوتی که اینجا در تایم فریم دیلی الان ما داریم میبینیم، باید بریم تایم بالاتر ببینیم آیا پیوت داریم یا نه. ببینید پیوتی وجود نداره. پس این پیوت، ببخشید مجدد، خب دوباره شرمنده دیگه میگم. حالا پس بذارید توی ضبطم بمونه. یه آبجی تتقاری داریم مراسم نخم پسر، داریم مراسم در واقع عقد و اینا رو مهیا میکنیم. ما هم اینجا مرکز ارتباطاتیم و خبررسانی در واقع با ما هستش. در چنین شرایطی هم من میخوام بدقول نشم و حتما ویدیو سر ساعت و سر روزی که قول دادم باشه تا انشالله یاد بگیریم که حرفی که میزنیم بهش پایبند باشیم. بگذاریم. خب ببینید در این تایم و در این سطحی که داشتیم صحبتشو میکردیم، شما یک پیوتی در اون بالا دارید که متعلق به تایم فریم فعلا ویکلیه. پس باید بریم تایم بالاتر، میریم مانسلی ببینیم آیا شرایط پیوتی که اینجا داشتیم صحبت میکردیم برای اون تایم هست یا نه. ببینید در این تایم شما حرکت صعودی دارید که هنوز البته این کلوز نشده و در چنین مواردی شما باید بیاید از گذشته چارت استفاده کنید. ببینید این حرکتی که انجام شده و این پیوتی که اینجا داره تشکیل میشه یا تشکیل شده آیا سابقه قبلی داره یا نه. خب در گذشته چارت نزدیکترین چیزی که اینجا ما داریم یک حرکت صعودی و ببینید کلوز زیر لو انجام نشده، میایم تا این بالا و پیوت اصلیمون که این سطح هستش، حالا من دیگه یه مقدار گذشته تر رو نگاه نمی کنم، برای تایم فریم مانسلی هستش. البته ما تایم فریم بالای مانسلی توی متای 4 نداریم، اما شما میتونید از همون ضرایب 3 برابر استفاده کنید. مثلا پیوتی داشته باشید برای فصلی، پیوتی داشته باشید برای سالیانه، پیوتی داشته باشید برای چند سال، اما این در حال حاضر یک پیوت مانسلی. بنابراین سطح داخلی پیوتی که صحبت کردیم برای ترید کردن، اگر بیایم علامت بخوایم بزنیم و واکنش بازار رو بخوایم اینجا بسنجیم، میایم در تایم فریم دیلی در همین ناحیه‌ای که علامت زدیم دنبال تریگر ورود هستیم. ببینید ناحیه‌ای که در دیلی هستش همون ناحیه‌ای هستش که ما در تحلیل ها بارها و بارها بهش اشاره کردیم و انتظار اثرگیری یک حرکت نزولی را از اینجا داشتیم. یک لانگ شادو داریم، لانگ شادویی که مرکزش تقریبا با لو هیدن پشت سرش یکی هستش و ادامه داستانی که خب اینجا بودیم و داشتیم راجع به این پیوت صحبت میکردیم. بنابراین اون چیزی که بسیار بسیار برای ما حائز اهمیت هستش این که بدونیم پیوتمون برای کدوم تایم فریمه، چون در آینده ما برای گفتیم شکست و برگشت باید بهش استناد کنیم. پس اگر یک زمانی شما 2 تا سطح و 2 تا پیوت داشته باشید، فرض بر این که این لو و این پیوت و پیوت بالای این پیوت، الان که بازار 2 تا پیوت تایید شده داره، کدوم یکی از این 2 تا پیوت مهمتر هستن و کدوم یکی از اینها در آینده خواهند شکست و زور کدوم یکی از اینا به یکی دیگه میچربه. در حالت کلاسیک گفتیم و در تمام حالا کتاب ها، در جزوات، فروم ها میگن تایم فریم هر چقدر بالاتر مهمتر. پس این تایم فریمی که هر چقدر بالاتر مهمتر، اون سطحی که داریم
تشخیص میدیم باید ببینیم برای کدوم تایم فریمه. پس ببینید این تایم، این سطح، این پیوت و این پیوت. ما هم اولین قانونی که داریم متعلق به تایم فریم هستش. پس هر چقدر تایم فریم بالاتر، گزینه یکمون، اون سطح مهمتر. بعد از اینکه تایم فریم رو مشخص کردیم و اومدیم تصمیم گیری کردیم در خصوص اینکه کدوم یکی از این سطوح ارجحیت دارن بر دیگری، در زمانهایی میرسه که شما 2 تا سطح دارید، جفت این سطح ها متعلق به یک تایم فریمه و بازار بین 2 تا سطحی که ما یک تایم فریم هستش داره نوسان میکنه. در اونجا باید چی کار کنید؟ گزینه بعدی که برای درجه اهمیت و اولویت و در واقع برای تصمیم گیری تو این زمینه استفاده میشه، تعداد دفعات برخورد. من با اجازه شما اگه این شربت رو نریزم روی کیبورد و امروز سیستمم نسوزونم، بریم بعد از تایم فریم بریم تعداد دفعات برخورد. در تعداد دفعات برخورد موضوعی که معمولا مطرح میشه این هستش که خیلی از جاها، در خیلی از کتاب‌ها، در خیلی از متون نوشته شده هر چقدر تعداد دفعات برخورد بیشتر باشه درجه اهمیت اون سطح بیشتره. ببینید این داستان تعداد دفعات برخورد و درجه اهمیت سطح برمیگرده به این موضوع که شما در حالت گذشته دارید صحبتش میکنید یا در حالت آینده دارید صحبتش میکنید. وقتی تعداد دفعات برخورد به یک سطحی، مثلا این سطح، بذار من یه خط، این یک سطح و ببینیم چه داستانی داره. مثلا بیایم یه سطح خوب، حالا همینجا ببینید این سطح بعد از شکسته شدن 1 برخورد، 2 برخورد و بریکوت. آیا اگر 3 برخورد، 4 برخورد و 5 برخورد باشه اعتبار این سطح داره بالا میره؟ مطمئناً خیر. هر چقدر تعداد دفعات برخورد به یک سطحی بیشتر بشه از ارزش اون سطح کمتر میشه، یعنی ارزش اون سطح میاد پایینتر. به هر حال تعداد زیادی نفرات در اینجا به بای فکر میکنن بعد از بریکوت شدن، بعد از نویزی که حالا اینجا داشته. بذارید اجازه بدید من یه سطح خیلی شکیلتر پیدا کنم که بتونیم من این تحلیل رو با اجازه شما، تنها چیزی که تو این دور زمونه میشه ترسیم کرد خط خطوطه. خب این یک سطح و این هم حالا رنجش و این هم رنج بالایش تقریبا محدود. ببینید شما یک ناحیه دارید، در این ناحیه‌ای که داریم صحبتشو میکنیم اگر بازار در گذشته حالا پایین سطح بوده اومده سطح شکسته، تعداد زیادی نفرات در اینجا به بای فکر میکنن. مطمئناً اون میزان نفراتی که در دفعه بعد اینجا به بای فکر میکنن تعدادشون کمتره. ببین یه بحث خیلی نمیدونم فانتزی شاید باشه، جمع‌آوری سفارشات، نمیدونم اوردرها، نمیدونم کم شدن اوردرها، این که مثلا یه سری افراد 1 سال اگه این طول بکشه برگرده، چه میدونم اومدن کلی اوردر اینجا ست کردن و اوردرهاشون مثلا دست نمیزنن، هم میشه نقضش کرد هم میشه بهش استناد کرد. ولی اگه بخوایم زیاد فعلا در حال حاضر توی مسائل ریزش نریم، توی بحث در واقع جریان سفارشات، تعداد دفعات برخورد وقتی بیشتر میشه از ارزش این سطح داره کم میشه، نه اینکه ارزشش داره زیاد میشه. ببینید در دفعه قبلی که این بعد این در واقع شکستی که اینجا اتفاق افتاده و پولبکی که اینجا داشتیم، سفارشات در این ناحیه بوده. بعد از این حرکت سفارشات اومده پایینتر. چرا؟ اگر قرار بود که
اینجا دیدگاه بای وجود داشته باشه دیگه و اینا بایرها همچنان بایر باشند، دیگه اجازه نمیدادن که این مارکت به اینجا برسه، از این سطح بیاد پایین تر. وقتی از این سطح داره میاد پایین تر یعنی دیدگاه ها داره عوض میشه. یه موضوعی که اینجا مطرح هستش و من همیشه به دوستان میگم این بازار دو گروه نداره به عنوان سلر و بایر. این بازار دست یک سری افراده و دست یک آقازاده هستش. اون آقازاده ما بیگ بویز رو ترجمهش کردیم به اسم آقازاده. اون آقازاده و اون بیگ بویزی که دست همه رو از پشت بسته و این بازار تو دستشه، میتونه یک زمانی بایر باشه و یک زمانی میتونه سلر باشه. همزمان نه، اینجوری نیستش که همزمان بایر باشه و سلر باشه. خب پس به کی میفروشه و از کی میخره؟ یه سری افراد علیل و ذلیل و فقیر و چه میدونم و این و رو من از رامبد جوان یاد گرفتم. خب به هر حال اون هستش که حرف اصلی رو در بازار میزنه. اون آقازاده، اون مجموعه، اون گروه همزمان دوتا حالت وجود نداره براش، یا بایره یا سلر. اگر اینجا بایره شما باید سعی کنید همراهش بایر باشید، ولی هیچ وقتی تا آخر همراهش نرید، چون اون اواخر سر آدمو از پشت میبره و جایی هستش که دیدگاه اون عوض میشه و اون سلر میشه. وقتی سلر بشه دیگه اینجا به بای فکر نمیکنه. چرا؟ چون همه بایش اونجا خالی کرده، میخواد پایینتر دوباره بای کنه. وقتی داره میره بالا نمیرسه به اینجا، یعنی این که چی؟ یعنی این که اینجا، یعنی که هنوزه اعتقاد داره این پوزیشن های سلی که اینجا در واقع اومده و کلی درجا زده و کلی سفارش پر کرده هنوز به قوت خودش باقیه. پس دیدگاه همچنان سله. وقتی دیدگاه همچنان سل باشه پس این میاد پایین تر. در دفعه بعدی باز همین حالت، ببینید سطوح داخلی پیوت همچنان داره به سل فکر میکنه، همچنان داره از سلش حمایت میکنه و پشتیبانی میکنه و حجم وارد میکنه و اون حجمی هم که وارد میکنه ببینید اینجا اومده حجمشو آزاد کرده، دوباره وارد میشه و با پولی که داره به صورت هاتمانی داره ازش بهترین استفاده رو میبره. خب همچنین سطح بعدی. پس ببینید وقتی تعداد دفعات برخورد داره زیاد میشه داره از درجه اعتبار این سطح کم میشه. اما اون داستانی که توی خیلی از کتاب ها نوشته شده هر چقدر تعداد دفعات برخورد به یک سطحی بیشتر باشه اهمیت اون سطح بیشتره. بله، اهمیت اون سطح زمانی بیشتره که سطح ما شکسته بشه. یعنی ما دو تا فاز داریم، یکی گذشته و یکی آینده، یکی در حال حاضر. اگر راجع به یه سطحی فکر میکنیم که مثل این سطح تعداد دفعات برخوردش زیاد هستش، زمانی که شکسته بشه اهمیت این سطح نسبت به سطوحی که بعد از یک برخورد یا دو برخورد داره شکسته میشه بیشتره. یعنی اگه شما یه سطحی داشته باشید که مثل همونی که الان اینجا توی فکر کنم طلا بود که اومده به فرض مثال بعد از یک برخورد شکسته، خب این سطح اهمیت خاصی نداره. خب مطمئنا در دفعه بعدی بازم به راحتی میشکنه، در دفعه بعدی بازم به راحتی میشکنه. چه زمانی ما باید بگیم که اهمیتش داره زیاد میشه؟ ببینید تعداد دفعات برخورد وقتی کمتر هستش ارزشش کم میشه اگر اون سطح شکسته بشه. وقتی یه سطحی داریم سطحمون شکسته میشه، ما تا الان یه حمایت داشتیم، یه مقاومت داشتیم حالت عادی و با پیوت ها. از امروز یه سطحی به سطوح ما زیاد میشه به عنوان فیلیپ یا سطح چنج آف پولاریتی شده، تغییر فاز داده شده. این سطوح برای ما اهمیت دارن. یعنی وقتی شما یک سطح حمایتی داری که بریکوت میشه، این سطح بریکوت شده برای ما اهمیت داره. اهمیتش هم
به تعداد برخورد قبله. هر چقدر تعداد برخورد این سطح در گذشته بیشتر باشه، اهمیت این سطح برای ما بعد از بریک اوت شدن بیشتره. ولی در لحظه‌ای که هنوز شکسته نشده، هر چقدر تعداد دفعات برخورد بیشتر بشه داره از ارزش اون سطح کاسته میشه. به نظر من حالا اون دوستایی که زحمت ترجمه رو داشتن، یه زمانایی کتابایی رو از منابع مختلف ترجمه کردن، یادشون رفته احتمال زیاد اینو بنویسن، یا حالا مترجمش این کار نبوده و یه زبان بلد بوده اومده گفته ها این که حالا اهمیت نداره، یا اینکه نمیدونم به هر دلیلی به هر حال میبینید که خب نگم بهتره ولش کنید، بس حاشیه میره. به هر حال این میشه مبحث دوممون که تعداد دفعات برخورد. پس تعداد دفعات برخورد ما دو قسمت میکنیم، یک خط لایو میکشیم، یک خط جدا کننده میکشیم. این که در لحظه‌ای که داریم تصمیم میگیریم راجع به یک خط، اگر تعداد دفعات برخورد در گذشته بیشتر بود، بعد از شکسته شدن، بعد از چنج آف پولاریتی شدن، ارزش اون خط بیشتره. ولی در لحظه وقوع، در لحظه‌ای که بازار داره بهش میرسه، اگر تعداد دفعات برخورد، من بریم سمت نقاشی کردن، یک تخت سیاه درست کنیم با اجازه شما و این هم کنترل. خب پس اینطوری شد که ما یک سطح داریم. از این بعد باید ما رو تحمل کنید، چون همیشه یک خطی رو میکشیم و این تا آخر زمان با ما هستش که یک سطح داریم. الان اگر قیمتی که داره به سمت این سطح میاد، خب تعداد دفعات برخورد یک، تعداد دفعات برخورد بیاد مثلا پایین، برگرده تعداد دفعات برخورد دو، آیا داره چه اتفاقی میفته؟ ارزش این سطح داره زیاد میشه؟ خیر، ارزش این سطح داره کم میشه. اما زمانی که میاد بازار و این سطح رو میشکنه، یعنی اینجا میاد این سطح رو میشکنه، زمانی که سطح شکسته میشه و ما یک سطح فیلیپ داریم، یک در واقع چنج آف پولاریتی اتفاق میفته، اون موقع میایم به تعداد دفعات برخورد قبل از شکست نگاه میکنیم. هر چقدر تعداد دفعات برخورد به یک سطحی قبل از شکسته شدن بیشتر باشه، ارزش و اهمیت اون سطح بیشتر میشه. چرا؟ ببینید دیدگاه تعداد نفرات زیادی که قبلا اینجا به سلف فکر میکردن عوض شده. پس وقتی تعداد تعداد نفراتی که یا تعداد حجمی که اینجا دیدگاه عوض شده، مطمئناً ارزش این سطح بیشتره. نسبت به کی؟ نسبت به زمانی که خب اینجا یه تعدادی دیدگاه وجود داشته برای سل کردن و بازار میاد اینو بریک اوت میکنه. الان که بازار داره برمیگرده، اگه شما بخواید به صورت مقایسه‌ای لحاظ کنید، این سطح چون تعداد دفعات برخوردش کمتر بوده قبل از بریک اوت، ارزش کمتری داره نسبت به سطحی که تعداد دفعات برخورد بیشتری داره. خب از این موضوع اگه بخوایم رد بشیم، حالا این به صورت تکی بود، یعنی ما فقط و فقط یک سطح رو لحاظ کردیم و راجع به یک سطح داریم صحبت میکنیم. شما همزمان اگه بخواید بیاید مقایسه کنید بین دو تا سطح، اون موقع چه اتفاقی میفته؟ بیایم مثلا توی نفت، با اجازه شما این خط خطوط رو پاک کنیم. خب یک سطح داریم در این ناحیه و یک سطح هم داریم در ناحیه بالا. اولین گام این بود که ما بخوایم بیایم این موضوع رو بررسی کنیم که این سطوح برای کدوم تایم فریمه. خب فرض میکنیم که مال یک تایمه، داریم مقایسه میکنیم. در مرحله بعدی تعداد دفعات برخورد و شما بین مقایسه دو تا سطح داری لحاظ میکنید. هر چقدر تعداد دفعات برخورد
به یک سطح، وقتی داریم بین دو تا سطح بازار گیر کرده داریم مقایسه میکنیم، بیشتر بشه باز از ارزش اون سطح داره کمتر میشه. یعنی اینکه احتمال شکسته شدن سطحی که تعداد دفعات برخوردش بیشتره نسبت به سطحی که تعداد دفعات برخوردش کمتره، اینی که بیشتره احتمال شکستش بیشتر میشه، چون ارزشش پایین تر اومده، چون تعداد بیشتری نفرات اینجاها بای کردن و بایهای بیشتری جمع شده و احتمال این که در دفعات برخورد بعدی اینجا دیگه سفارش بای وجود نداشته باشه، دیگه دیدگاه بای وجود نداشته باشه، خیلی زیاده. خب پس این هم موضوع بعدی توی در واقع همون موضوع تعداد دفعات برخورد، ولی مقایسه بین دو تا سطح همتراز. این بحثو ما در آینده توی بحث کپ ساین پرایس احتمالاً بهش بخوایم استناد کنیم. موضوع بعدیمون توی بحث سطوح و مقایسه سطوح برمیگرده به فاصله زمانی برخورد. من با اجازه شما اینجا بنویسم که یادم نره داریم راجع به فاصله زمانی برخورد صحبت میکنیم. ببینید تو بحث فاصله زمانی برخورد یک بحث دیگه هم هستش، فاصله قیمتی. 4 هم من بنویسم، فاصله قیمتی. این دوتا تقریبا میشه گفتش که با هم دیگه هستن. چجوری؟ ببین فاصله قیمتی اگر شما یک زمانی یک سطحی داشته باشید که این سطح قادر باشه قیمت رو به فاصله زیادی از خودش دور کنه و پرتاب کنه و قیمت فاصله زیادی ازش بگیره، مطمئناً این سطح دارای ارزش و اهمیت بیشتریه. البته توی یکی از متونهای آقای اکبر نژاد فکر کنم، نمیدونم اگه اشتباه نکنم، نوشته بود که توی یکی از استراتژی‌های فکر میکنم آقای سیدن، این که مثلا در تایم دیلی اگر بعد از نمیدونم 21 کندل، بعد از نمیدونم 30 کندل اگر برگرده این سطح دیگه ارزش فکر کردن نداره و اون حافظه دیگه پاک شده. ولی من اینجوری فکر نمی کنم. هر چقدر این قدرت پرتاب بیشتر باشه، این فاصله بیشتر باشه، اون موقع ما میتونیم در دفعه بعدی که بازار داره به سمت سطحمون پیش میاد بیشتر بهش فکر کنیم. حتی وقتی این فاصله بیشتر میشه، این سطح خودش یک سطح اورجینال اصلی میشه که میتونه بیاد سطوح دیگر هم حمایت کنه. توی بحث همزمانی دو تا سطح که داشتیم تصمیم میگرفتیم اگر یکی باشه، بعضی وقتا شما اینو مشاهده میکنید که یک پیوت دارید، به فرض مثال اینجا پیوت 4 ساعته توی مثلا این ناحیه، این پیوت 4 ساعتی که اینجا هستش باعث میشه بازار از اینجا برگرده و بره یه پیوت ویکلی یا دیلی رو بشکنه. چرا این اتفاق میفته؟ شما توی این مباحث باید به موضوع پشتیبانی یک پیوت مینور توسط یک پیوت ماژور هم فکر کنید. شما حرکت اصلی رو باید ببینید که از کجا اتفاق افتاده. اگر یک سطحی داشته باشیم، مثلا اینجا سطح مانسلی، و این پیوت توسط یک سطح مانسلی پشتیبانی بشه، مطمئنا قدرت خیلی بالایی داره. حالا نمیدونم سیاسیش اگه نکنیم، بعضی وقتا میبینید توی اخبار، توی نمیدونم حالا مسائلی که معمولا توی کشور گل و بلبل ما زیاد اتفاق میفته، یه بچه رو میارن میگن که این اختلاس کرد. آخه مورچه چیه که مثلا تا کله پاچش چی باشه؟ مطمئناً یک پشتیبانی وجود داشته براش. یک پیوت مینور قادر نیستش که بیاد یک پیوت ماژور رو بشکنه، مگر اینکه توسط یک پیوت اصلی پشتیبانی بشه. یعنی این آقازاده‌ای که اومده این اختلاس انجام داده، حتما یه آقایی پشتش هستش. خدا به داد ما برسه. فردا همین بهانه میکنن سر
سبز ما رو به خاطر زبان سرخمون یا سر سبز نمیدونم چی بود، خب بعدن کمک کنید، سر سبز میدهد بر باد. آره، زبان سرخ سر سبز میدهد بر باد. چرا سر سبزه؟ برای اینکه ما زیاد قرمه سبزی میخوریم. وقتی قرمه سبزی بخوری خب رنگ عوض میشه، کله بوی قرمه سبزی میده و میشه سبز. کله‌ای که بوی قرمه سبزی بده مطمئناً اگه همزمانی و همراهی زبان سرخ هم داشته باشه دیگه وای به حال دل زینب من. خب برگردیم به سطوح. یه موضوعی توی بحث فاصله زمانی هستش. ببینید این که الان سطحی بریکوت شده، بعد از چه مقدار و چه تعداد کندلی، بعد از چه فاصله زمانی بهش برگشته. اگر این فاصله زمانی ها کم و کوتاه بشه، از ارزش اون سطح داره کم میشه، اهمیت اون سطح رو داره کم میکنه، به فاصله زمانی کوتاهتری داره میاد و اوردر جمع میکنه نسبت به اینکه فاصله زمانی بیشتری بگیره. این همون بحثی بود که گفتیم من باش توی حالا اون نوشته‌ای که اونجا دوستمون به ما داده بود من باش مخالفم. پس ببینید دو تا موضوع همزمانی در قیمت، فاصله قیمتی و فاصله زمانی برخورد. یه موضوعی که اینجا پیش میاد گفتم این دوتا با همن، ترکیب این دوتا موضوع هستش، یعنی ترکیب فاصله زمانی و فاصله قیمتی که خیلی از شماها این مبحث رو به عنوان دایورجنس نمیدونم زمانی یا قیمتی میشناسید. اون واگرایی که بین حرکت، بریم سمت نقاشی کردن، اون واگرایی که منصرف شدم، اون واگرایی که بین حرکت قیمت و حرکت زمان اتفاق میفته، اون واگرایی که اتفاق میفته، ببینید این سطحی که اینجا بوده از این 20 یا حضرت عباس، الان دوستای کندل شمار ما میان میگن که 26 تا. خب 26 تا کندل طول کشیده تا خودش رو رسونده به یک ناحیه‌ای و همین فاصله رو در اینم الان حتما میشه 17 تا 18 تا. خب در فاصله زمانی بیشتری طول میکشه تا بیاد. یعنی اگه 26 تا رفته 30 تا 33 تا 52 تا نمیدونم هر تعداد فاصله که حالا بیشتر از این قبلی باشه اتفاق بیفته و بخواد خودشو به اون سطح برسونه، مطمئناً اون سطح ارزش ترید کردن پیدا میکنه. البته ما توی بحث سی پی ها، توی بحث حرکت های کمپرس، یه مبحثی هم که بعداً داریم به عنوان سطوح جعلی که باید حواسمون به حرکت های در واقع الکیو بارهایی که معکوس داره عمل میکنه اونجا هم یه گوشه چشمی داشته باشیم که کلک رشتی نخوریم. ولی اصل موضوع اینجا الان ببینید یک این نداشت، اینجا یه واگراهی خیلی خوبی داریم. شما یک حرکت نزولی تا لوی که اومده با 12 تا کندل و حرکتی که داره به سمت های تشکیل شده داره میره 20 تا کندل. این فاصله به صورت سی پی، به صورت کمپرس، به صورت واگرایی اگه اتفاق بیفته مطمئناً ارزش سطح رو بالاتر میبره و مجدداً شرمنده اخلاق ورزشتون. من باید یه دفعه دیگه خب سلام مجدد، من باز عذرخواهی میکنم. امروز همه صحبت ها فشرده و امپیتری شدش. توی بحث مقایسه بین سطوح پس جمع‌بندی میکنیم اینکه در مرحله اول باید بتونیم تشخیص بدیم سطحمون برای کدوم تایم فریم هستش. وقتی این کار رو انجام دادیم باید تصمیم گیری هایی که در خصوص اون سطح داریم مطابق با تایم فریم مربوطه باشه. ما در درجه اهمیتی که برای سطوح قائل هستیم
دو تا مبحث جداگانه در نظر میگیریم. یکی مقایسه سطح و قیمت و دیگری مقایسه دو تا سطح با هم دیگه. و اولین موضوع این هستش که هر چقدر تایم فریم بالاتر، سطحی که داریم و پیدا کردیم دارای اهمیت و ارزش بیشتری هستش نسبت به سطحی که برای تایم فریم پایین تر هستش. در موضوع بعدی تعداد دفعات برخورد بود. تعداد دفعات برخورد به یک سطح رو هم ما با دو تا دیدگاه نگاه میکنیم. یکی به صورت تکی یک سطح داریم، میایم ببینیم که با قیمت مقایسه میکنیم، چند بار بهش برخورد کرده، چند دفعه برگشت داده و مسائلی که صحبت کردیم در مورد اون. و خود همین موضوع قیمت و سطح و تعداد دفعات برخورد رو ما دو قسمت میدونیم، یکی قبل از شکست و یکی بعد از شکست که راجع به اهمیت و ارزش سطح صحبت کردیم. همین مبحث تعداد دفعات برخورد رو مقایسه بین دو تا سطح هم داریم. زمانی که شما دو تا سطح داشته باشید برای یک تایم فریم و میخواید مقایسه کنید، میتونید به تعداد دفعات برخورد مراجعه کنید. هر چقدر تعداد دفعات برخورد بیشتر بشه، احتمال شکست شدن اون سطحی که تعداد دفعات برخورد بیشتر داره بیشتر هستش. اینجا یه موضوع دیگه هم مطرح میشه، اینکه شما باید توجه داشته باشید سطح مورد نظر شما از سطوح پیوتی تایم های بالاتر پشتیبانی میشه یا نه. اگر این اتفاق بیفته شما باید توجه داشته باشید و اینو لحاظ کنید که میتونه بعضی وقتا قیمت از یک پیوت ماژور در واقع مینور برگرده و یک پیوت ماژور رو بشکنه به این قوت که اون پیوت تایم پایین تر توسط یک پیوت تایم بالاتر داره پشتیبانی میشه. و موضوع بعدی فاصله قیمتی هستش، اینکه اگر سطحی داشته باشیم و قادر باشه قیمت رو به اندازه زیادی از خودش دور کنه، ارزش و اعتبارش بیشتر میشه. این که میگیم اندازه زیادی، گفتیم همزمانی داره با بحث زمان، یعنی اینکه شما میتونید بیاید بحث زمان هم الان من بگم، دوباره دوتا رو ترکیبی بگم. بحث زمان هم هر چقدر فاصله زمانی که قیمت بر میگرده به سمت سطحی که ازش فاصله پیدا کرده بیشتر باشه، ارزش بیشتری اون سطح پیدا میکنه. حالا اگر فاصله قیمتی که حرکت کرده نسبت به فاصله قیمتی که داره بر میگرده، یعنی اینکه میتونه اصلا به سطح نرسه. مقایسه میکنیم نسبت مثلا اون تعداد دفعات برخورد اگه بین دو تا سطح باشه، شما میبینی بعضی وقتا یه دونه نمونه الان اینجا داشتیم مثل این حالت، قیمت نتونسته به سطح بعدی برگرده و از بین راه برگشته. حالا این موضوعی که از بین راه برگشته و نتونسته به سطح اصلی برسه، آیا باید سطح بالا رو بشکنه و بریکوت کنه؟ مطمئناً این تعداد دفعات برخوردی که اینجا وجود داشته و این حرکتی که اینجا لحاظ شده، ما به شکسته شدن این سطح فکر میکنیم. اما توی مبحث کلاسیک یادمون نمیره و همیشه به خاطر خواهیم داشت تا زمانی که اتفاق رخ نداده ما فعلا پیش بینی و پیشگویی نمی کنیم. زمانی که شکست اتفاق افتاد میگیم شکسته شده و حالا میریم برای تریدی که میخوام انجام بدیم مطابق با یکی از الگوها و پترنایی که داریم، یکی از روش هایی که با شکست ترید میکنیم، در بعد از شکست میریم این کار انجام میدیم. یه موضوعی که الان اینجا باز به ذهنم رسید در خصوص یه مبحث دیگه هستش که در خیلی از جاها دیدم دوستان میان میگن که اگر تعداد دفعات رفت و برگشت از یک سطحی زیاد بشه، اون سطح ارزش نداره و
خاصیت نداره و غیر قابل در واقع استناد هستش. اصلا اینطوری نیستش. این جمله به نظر من ناقص هستش. شما الان مشاهده میکنید یک های اینجا دارید، بازار اومده ازش رد شده، رفته بالا، اومده پایین، ولی دفعه بعد بهش واکنش داشته، دوباره اومده پایین، برگشته رفته بالا، ببین باز واکنش داشته، اومده پایین و این دفعه هم احتمالاً واکنش داشته باشه. و این جمله که ما بخوایم بگیم اگر تعداد رفت و برگشت از یک سطحی زیاد بشه اون سطح ارزش خودش از دست میده، اصلا به نظر من درست نیستش و تازه به نظر من ارزشم پیدا میکنه. سطوح میانی که رفت و برگشت داریم ارزش زیادی دارن. توی بحث تعداد دفعات برخورد یه موضوعی که به ذهنم رسید این هستش که اگه شما یک زمانی یک سطحی داشته باشید که بازار به صورت شارپ ازش رد بشه و برگرده، اون حرکت شارپ رفت و برگشت اصلا برایمون جزء برخورد محسوب نمیشه. یعنی اینکه شما سطحی دارید، بازار میره بالا و برمیگرده سری پایینش، با حالا تعداد اگه خط تقارنی داشته باشیم ببینیم تقریبا مثلا 17 18 تا این ور 17 18 تا اون ور، و این هر چقدر شارپ‌تر این قضیه که داریم میگیم اهمیت بیشتری پیدا میکنه، اون موقع هستش که شما باید استناد کنید به سطح ما قبلتون و یک لولی به شما میده به عنوان لول خودکشی که میشه واقعا اینجا خدایی نکرده به صورت فول مارجین وارد شد و وقتی هم فول مارجین وارد میشی توهم اینو میزنید که خب این دیگه الان میخواد بره اینجا چون 1 2 3 بار برخورد کرده و تعداد دفعات برخوردش بیشتر شده میخواد بره اینو بشکنه. خب نمیشکنه و برمیگرده میره کال مارجین میشید مثلا. و موضوع بعدی توی بحث تعداد دفعات برخورد الان اینجا به ذهنم رسید این هستش که ما همیشه دنبال نقاط بکر دست نخورده و اولین برخوردها هستیم که احتمال میدیم بازار 100% از اون ناحیه برگشت داشته باشه و به ازای هر تعداد دفعات برخوردی که انجام میشه تقریبا 20 و 25 تا 25% احتمال برخورد میاریم، احتمال شکست در واقع بیشتر میدونیم. یعنی اگه اینجا 100% احتمال این که بخواد بره بالا وجود داشته باشه، اینجا 80% احتمال داره، اینجا 60% احتمال داره و بعد از برخورد سوم ما حتی اگه این بازار الان از اینجا 1000 پپن بخواد بره بالا، از دید ما دیگه برخورد چهارم به بعد ارزش ترید نداره، ریسک داره و سعی کنید دنبال نواحی بکر و دست نخورده بگردید. این که حالا چرا 80 چرا 100 حقیقتش میبینید یه مقدار کارا و انباشتگی کارا باعث شده که من کاملا فشرده و بدون مثال خدمت شما باشم، ولی قبول کنید که اگر سطحی دارید مثل اینجا بازار میاد بهش میرسه و برمیگرده. چرا برمیگرده؟ برای اینکه یک سطحی بوده قبل از شکست تعداد دفعات برخورد 1 2 3 4 برخورد، حالا یه سوابق این ورش هم داشته باشیم 5 تا بریم 5 تا برخورد داشته و در ششمی شکسته. البته اینجا یک نویزی داشتیم، احتمالاً پیوت برای تایم بالا بوده، این اصلا جزء شکست محسوب نمیشه، انشالله راجع بهش صحبت خواهیم کرد. اما اینجا وقتی میاد اولین باری که داره بهش میرسه و احتمال 100% وجود داره، اگه شما به صورت آمار ریاضی اگه درست بتونم بگم نگاه کنید، آمار احتمالات بخواید نگاه کنید و هیچ ذهنیتی راجع به این سطح نداشته باشید، این بازار وقتی به اینجا میرسه احتمال داره 50% بیاد پایین و احتمال داره 50% بره بالا. یه حالت شیر یا خط 50-50 است و تازه تمام این مسائلی هم که ما داریم میگیم همش 50-50 است دیگه. وای به حال حالتهای بعدی. ببینید این حالت 50-50 که اینجا داره اتفاق میفته، زمانی که بازار رفت پشت سطح، این سطوح یک حالت آهنربا هستن، یک حالت مگنت هستن و NOS هستن، یعنی شمال جنوب دارن.
این که اینور اگر میاد و قیمت رو دفع میکنه، زمانی که قیمت به اون سمت بره خاصیتش عوض میشه. یعنی این هستش که اینجا قیمت رو دیگه بعد عبور پرتاب میکنه، دیگه جذبش نمیکنه. اما این قیمت حالت آهن داره، میاد میرسه بهش و حالت بوبینه، اینقدر خودشو میماله به این آهنه، آهنه میماله خودشو به این بوبین، به این آهنربا، حالت کهربایی، تا بتونه چیکار کنه؟ بتونه از خاصیت مگنت بودن و آهنربایی بودن این سطح به خودش بگیره، یعنی خودش هم بشه آهنربا و در حالتهای بعدی این هستش که حتی قدرتش از اینم بیشتر میشه، میره بالا. ببینید این خاصیت پرتاب، برمیگرده اینور. اینجایی که الان داریم صحبتشو میکنیم اگر این 100 باشه، این ببخشید شکست باشه، اینجا 100% احتمال، ببخشید این تمرکزه امروز کار دستمون داده، اینجایی که داره میشکنه و رد میشه و 100% هستش که رد میشه، یعنی حالت 50-50. در این حالت که الان بازار دوباره داره برمیگرده به سمت سطح مورد نظرمون، دیگه حالت 50-50 اینجا نداریم، اینکه باز قیمت بخواد 50% احتمال برگشت به بالا و 50% به سمت پایین داشته باشه. 25% از این احتمال میاد روی این، یعنی میشه 75 به 25. حالا ما گردش کردیم به 80 به 20. و در دفعه بعدی که دوباره داره میاد به این سمت، دیگه 80% 75% احتمال بالا رفتن نداره. اینجا داره کم کم همونطور که گفتیم از ارزش این سطح کم میشه تا جایی که معکوس بشه، تا جایی که قدرت این قیمتی که داره به این سمت میاد از قدرت این لول بیشتر بشه و ازش عبور کنه. یه حالت کاملا منطقی هست. شما این روزا هم بحث این که کی میخواد ما رو بفرسته توی دره مطرح هستش و راننده لا اله الا الله. خب شما فرض کنید که 2 تا جناح دارید و 2 تا گروه دارید و اینجا این قیمت توی تیم شماست و توی گروه شماست و اگر شخصی از این تیم و از این گروه بخواد بره توی گروه بعدی، اون موقع دیگه احتمال این که اینجا بخوان قبولش کنن خیلی سخت میشه. یعنی اگه به فرض مثال این تیم تراکتور باشه و این تیم مالوان باندرانزلی، خب حالا سپاهان و این شموشک نوشهر باشه و این سپیدرود رشت، اگر یک زمانی بازیکنی از این تیم جدا بشه و مخصوصا اگه اینا با هم دیگه کلکل داشته باشن بره اونور، مطمئنا در دفعه بعدی حتی اگه پشیمون هم بشه بخواد برگرده، اینا دیگه قبولش نمیکنن و پس میدن و برمیگرده و دوباره میره به سمت همون تیمی که قهر کرده از اینجا رفته اونور. اما یک حالت استثنایی هم اینجا وجود داره. اگه یک زمانی این شخصی که داره میره توی تیم حریف داره میره اونور، این نمیدونم مثلا اینور چیه؟ چی طلبان، اصلاح طلبان، نمیدونم اونور چی طلبان، از این طالبان، خب میره اونور، اون موقع بستگی داره به این قیمتی که داره میره، به این شخصی که داره میره. اگه یه مهره خیلی مطرح، اگه یک کاپیتان، اگه یک فرد دارای نفوذ باشه، یه بازیکن خوبی باشه، بخواد بره توی تیم رد بشه بره توی تیم حریف، ضمن اینکه سر صدای خیلی زیادی هم مطرح میشه، اما اگه یه زمانی پشیمون بشه و بخواد برگرده، خیلی راحت قبولش میکنن، اینور خیلی راحت قبولش میکنن. و این اون بزرگی و اون شارپ بودن حرکت رو نشون میده که اگه شما یک زمانی حرکت شارپی دارید، قیمتی دارید که با تمام قدرت داره میره،
اینو در نظر بگیرید که احتمال اینکه از اینجا بخواد برگرده ضعیفتر از حالت عادی هستش و میتونه به صورت شارپ بره و شارپ برگرده. این انشالله مواردی هستش که در آینده راجع بهش صحبت خواهیم کرد و این حرکت های شارپ رفت و شارپ برگشت و عدم ماندگاری در تیم حریف جزء موارد تعداد برخورد ما محسوب نمیشه. البته این حرکت شارپ رفت و برگشت نیستش انشالله. حرکت شارپ برگشت، بله، طلا هم همونطور که انتظار داشتیم البته باید از کندل 17 برمیگشت که داره ظاهرا از کندل 18 زیادم مهم نیست، ولی یواش یواش نرم نرمک میرسد اینک بهار. و اگه اجازه بدید من فقط به خاطر اینکه بد قول نشم شرمنده همه شما، خیلی به نظر خودم ویدیو خوبی نشد، اما توی گروه و کانال در خدمتون هستیم انشالله. اونجا هر نکته‌ای که گفته نشده زحمت بکشید و سوال کنید، دوستان جواب میدن، خودم هم هستم. و خب پسر فاطمه شرمنده اگر میبینی کوچه آماده شده تا برسی دلها نه. خب میاید و یک داشتم اینو سرچ میکردم، یک تریگر پرایس اکشن رو سرچ میکنید و اولین لینکی که داره میاد ویدیوهای موجود توی آپارات هستش که میتونید ازش استفاده کنید. اگه امکان امکان دانلود کردن از آرشیو ندارید اینجا هم هستش، ولی تو آرشیو هم هستش. تو تلگرام میتونید انشالله از تلگرامم دانلود کنید. به هر حال من دارم زور میزنم، مکس میکنم که یه 3 دقیقه دیگه در خدمت شما باشیم که حداقل 1 ساعت بشه. خواهشاً التماساً نوکر جد و آبادتون هستم، منو به هیچ گروهی دعوت نکنید چون من اصلاً وقت سر زدن ندارم، مخصوصاً از این گروه هایی که این روزا باب شده. و خب این هم از این و خدا حافظ شما.